و همون گونه که میدونیم عیسی مسیح در شام آخر یا عشای ربانی قبل از اینکه به صلیب کشیده بشه این رو ضرورت دانست که ما به یاد بیاریم. باز هم عنوان میکنم وقتی که میگه ما به یاد بیاریم این نیست که شما فکر کنی حالا فشار بیاری. یادم هست اون موقعی که میرفتیم مثلا عاشورا تاسوعا مسجد بود درباره امام حسین میخواستن صحبت کنن گریه‌مون نمیاد، هی مثلا فکر میکردیم الان مثلا این شخصی که داره میگه کشته شد سرشو بریدم چقدر اگه بچه من بود، حالا ما اون موقع بچه بودیم که بچه نداشتیم مثلا خودمون که هی فشار میاد. به قول یکی از دوستان میگفت انگشتشو با دهنش خیس میکرد میذاشت به چشش گریه داره میکنه، هی فشار میاد. این گونه نیست که شما فکر کنید عیسی مسیح حالا روی صلیب رفت حالا شلاق خورد فلان، نه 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 نه. وقتی که اومدی اینجا، وقتی که رفتی کلیسات، احترام گذاشتی به کلام خدا، به این ضرورت روح القدس به یاد تو میاره. روح القدس تصویر حقیقی کار مسیح رو روی صلیب برای تو میکشه که تو ببینی قلب مسیح رو ببینی، نه شلاق ها رو. مگه اون میخواد ما اذیت بشیم همش ما گریه کنیم؟ ما در مسیحیت آشیا تاسوعا نداریم برای مسیح، ما آزاد شدیم. اون میخواد قلب مسیح رو ببینی توی عشای ربانی، چقدر عاشق توه، چقدر تو رو دوست داره و تو رو میبخشه و کینه ها رو از دلت بر میداره تا تو بتونی زندگی سالم داشته باشی، یک مذهبی نباشی، یک مسیحی نباشی که اسمت مسیحی باشه، حقیقی باشی، اورجینال باشی، مانند رسولان مسیح باشی. این گونه هستش که تو رو میخواد تشویق بکنه و وقتی میای عشای ربانی اجازه بده روح القدس به یاد تو بیاره. خودت زیاد فکر نکن. بیرون از این کلیسا خیلی فکر کردیم. چه کار کردیم با فکرامون؟ خراب کاری کردیم، خیلی جا خراب کردیم. اونجا هم که خراب نکردیم نام به خودمون رو بلند کردیم، خودمون رو جلال دادیم. کلیسای مسیح بذار خدا برای تو فکر کنه، خودت برای خودت فکر نکن. شاعر میگه مسیحا جام عشق تو به دستم، من از نوشیدن آن مست مستم. بله که مست میشی وقتی میری در حضور خدا، مست روح القدس میشی و کلام خداوند اعلام میکنه مست روح شوید، مست چیزای دیگه نشید. مسیحا جام عشق تو به دستم، من از نوشیدن آن مست مستم. تو بخشیدی گناهم را به فیضت، چو بر پای صلیب تو نشستم. دگر جز تو ندارم هیچ امیدی، تو دادی جام آزادی به دستم. آمین. این رو شما لمس میکنید، این رو کاملا حس میکنید. دیگه فرمالیته نیستش، دیگه موعظه دیکته شده نیستش. 2000 سال هست واعظین از این دارن موعظه میکنن. چرا اینقدر نجات هست؟ به خاطر واعظین نیست، به خاطر کلام واعظین نیست، به خاطر قدرتی که در این کلام هست و به خاطر کسایی که حقیقتا تشنن به دروغی به مسیح ما نیاوردن، ایستادن برای مسیح، وفادار برای مسیح ایستادن، برای انجیل مسیح نیز ایستادن، برای آنچه که ضرورت بوده ایستادن. از این رو دنیا میبینیم در مسیری هستش که هنوز مردم دارن به مسیح ایمان میارن.